غریبان تنها کجایی؟ چراغ سر قبر زهرا کجایی؟ تجلی طاها، گل عشق مولا، دل آشفته داغ آن کوچه غم. گرفتار گودال خونیم، دل افکار غمهای زینب. سیه پوش قاسم، عزادار اکبر، گل باغ لیلا. پریشان دست علمگیر سقا، نفسهای سجاد، نواهای باقر، دعاهای صادق. کس بی کسی های شبهای کاظم. حبیب رضا و انیس غریب، جواد الائمه، تمنای هادی، عزیز دل عسکری. پس نگارا بفرما کجایی؟ کجایی؟ کجایی؟